سمین، من بدون تو حتی نمیتونم یه لبخند ساده بزنم. خب یاد میگیری، به مرور زمان فراموش میکنی. و تو میتونی منو فراموش کنی؟ با تلاش کردن همه چی ممکنه. میخوای به خودتم سختی بدی؟ نه خیر، هیچی سخت نیست. اما از صداد اینطوری به نظر نمیرسه. آره، دروازه های قلب از داخل باز میشن، نه؟ بعدش هم قلب و زبون همیشه مخالف عقل و منطقه. و حتی چشما؟